ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی. نروم جز به همان ره که تو راه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم. همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جویی و جزایی. همه غیبی تو بدانی، همه عیبی تو بپوشی، همه بیشی تو بکاهی، همه کمی تو فضایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در فهم نیایی. تجربه نزدیک به مرگ، پدیده‌ای به قدمت تشریف انسان در مهبط تن، حالتی که فرد به یک باره از قالب برون می شود و پس از مشاهده فرازی از بیکرانه های عالم غیب به منزل جسم باز می گردد. برای شنیدن از تجربه گران نزدیک به مرگ سفرها باید بر این گوی خاکی تا باز بشنویم از ورای قفسهای نفس و باز به یاد آریم که از کجاییم، در کجاییم و به کجا. هم سخن این بار هم سفری است از میهنجان بروجرد که چشم براهیم تا بگوید از آن نگاهبان که شیشه جان را در بغل سنگ نگه می دارد. همو که پنجره های شب زده خانه هامان روشن است به پژداب نور مهربانیش. رضا معظمی گودرزی هستم، اهل شهرستان بروجردم، شاغل تو داروسازی هستم، متأهلم. یه پسر دارم که 7 سالشه به اسم مسیحا و خانومم که ایشونم اهل بروجرده و خانه دارم هستم. جناب رضا معظمی گودرزی، چه اتفاقی افتاد آقا؟ اجازه بدی که من قبل‌ترش شروع کنم واسهتون. از قبل‌ترش بفرمایید. ما توی خانواده بزرگ شدیم که زیاد لحاظ مالی قوی نبودیم. یعنی پدرم رو ماشین آمون کار میکرد و خرج 2 خانواده رو میداد. ماشین چی بود؟ پیکان بود. بعد خرج 2 تا خانواده رو میداد. 4 صبح میرفت سر کار، 8 شب میومد. یه مقدار رویاتش خشن بود. یعنی تو کودکی مقداری دعوا زیاد میکرد تو خونه با مادرم تا گذشت بعد چند سال که فوتبالیست شدم. شما؟ بله. بعد یه خلقیاتی پیدا کرده بودم، حالا مال دوران بچگی بود یا هرچی، لجباز بار اومده بودم. یه ضدیتی هم با پدر مادرم داشتم، یعنی خیلی اذیت میکردم تو خونه، خیلی شر بودم. گاهی اوقات یعنی طوری میشد که دیگه همسایه‌ها می اومدن خونه جدامون میکردن. جدا میکردن، پرخاشگری داشت. آره خیلی پرخاشگر بودم. بعد فوتبالم ادامه دادم و تو 16 سالگی تونستم که تو یکی از تیم‌ها مطرح انتخاب بشم. چه تیمی؟ پاس همدان. پاس همدان. بله. به خاطر اینکه بخوام حال پدر مادرمو بگیرم فوتبال دیگه ادامه ندادم اون موقع و رفتم سربازی. چرا حال اونا گرفته میشد؟ چون بابام خیلی فوتبال دوست داشت. امیدوار بود به آینده فوتبالی شما. خیلی امیدوار بود. ولی من گذاشتم شما انقدر لجباز بودین که حتی موفقیت ورزشی خودتون رو به خاطر لجبازی با پدر گذاشتین کنار. یه پسر
خیلی بد اخلاق بود. یعنی هر کاری میکردم توجهش جلب نمیشد. حتی ورزش که میرفت، رضا فوتبالیست خوبی بود، گفتم رضا این ورزش که داری میری، مثلا این مسابقه که داری، من روزه میگیرم واسه که انشالله گل بزنید، مثلا جلب توجه بابات باشه. ولی به خاطر که باباش لج کنه حتی اونم نمیدید. بعد اومدم خونه و گفتم میخوام برم سربازی. دیگه هیچی، رفتم سربازی و افتادم استان زنجان. استان زنجان سرباز دادگاه بودم تو شهرستان زرینرود. محرم بود و طوری خودم تنها بودم سر یه تپه، یعنی یه مقدار دور بود از شهر کوچیکی هم بود، یه 2-3 تا مغازه بیشتر نداشت اون موقع. خودمون بعد جیره غذایی میگرفتیم، خودم میومدم غذا درست میکردم و مثلا میخوردم. بعد روز زرینرود جای پرجمعیتی نیست. آره. بعد روز تاسوعا بود، دقیقا یادمه. جیرم تموم شده بود، گفتم که برم شهر خرید کنم و بیام غذا درست کنم. دستا عزاداری می اومدن، تو دلم مسخره‌شون کردم، اینا خودشونو گذاشتن سر کار. کلا من آدم بی‌اعتقادی بودم. بی‌اعتقاد به چی؟ به همه چی، یعنی کلا افکار آتئیستی داشتم. آتئیستی؟ بله. خدا نیست؟ آره. خدا عالم نیست. غیبی نیست. همه اینا بعد ساخته از دست مردن. بشره، بعد مردن مثل تلویزیونیم که خاموش میشیم. یعنی دقیقا افکارم همین بود. تلویزیون هم خاموش نمیمونه، دوباره هی روشن میشه، دوباره خاموش، دوباره روشن میشه. من افکارم این بود، میگفتم مثل بله. تلویزیونی که پریز کشیده بشه. صدای بلنگو هم که میشنیدم، مثلا صدای هیئت و اینا هم که میشنیدم، میگفتم بابا امام حسین که اصلا حواسش به ما نیست، اینا هم سیاکاری اینا. هیچی دیگه، دیدم مغازه ها بسته است، برگشتم دوباره سر تپه رفتم اونجا، واسه خودم آهنگ گذاشتم، آهنگم زیاد کردم که صدا عزاداری رو نشنوم. که صدای عزاداری رو نشنوم؟ آره. این به اون غلبه کنه. آره. خودم با آهنگ میخوندم، خودم میخوندم و ساعت 2-3 بود، واقعا دیگه گرسنه‌ام بود. آهنگم زیاد کرده بودم بابا کی حواسش به ما، ولش کن، خود دیگه الان میگذره، 1-2 روزم نون میخورم، قند میخورم تا بگذره. یهو دیدم که در دادگاه دارن میزنن. رفتم در رو باز کردم، دیدم 2 تا آقا بودن، واسم یه جعبه نون خامه‌ای آورده بودن، برنج و خوری سبزی آورده بودن با سالاد و نوشابه. گفتن که اینو خانوم فکر کنم اگه اشتباه نکنم بختیاری داده، گفته سرباز سر تپه گرسنه نشه، اینو برسونید بهش. نون خامه‌ای، برنج و خورش سبزی، سالاد و نوشابه. بعد من یه حالتی بهم دست داد، ولی زیادم دوباره متحول نشده بودم که بگید مثلا، ولی از لطف اینا آره یه مقداری تغییر احوال داشت. درسته دیگه. هیچی، گذشت و سربازیم تموم شد و اومدم دوباره خونه، دوباره درگیری داشتم با پدر مادر تا ازدواج کردم و تنش‌ها تو زندگیمون اوایل زندگی زیاد بود، خیلی تنش داشتیم. خانومم خیلی اذیت میکردم، حالا مثلا سر کارهای ناکرده خیلی اذیتش میکردم. یه تنشات و اونقدی بالا گرفت که من دیگه ترک شغل کردم، سر کار نرفتم. به مدت 2-3 سال سر کار نرفتم به دلیل اینکه یه سری شرایط کاری براشون مهیا نشد، مثلا نسبت به ورود و خروجشون مشکل داشتن، نسبت به مرخصای بدون حقوقشون مشکل داشتن، نظم نداشتن، خلق و خوش با شرایط کاری که داشتن اصلا جور در نمیومد. ایشون در اونجا نتونست دوام بیاره و در طول یک پروسه زمانی از مجموعه ما خودش خارج شد. زد و بچه دار شدیم که مسیحا به دنیا اومد. دقیقا یادم روزی هم که به دنیا اومد خانومم گفتش که تا دکتر اومده بالا سرش بازش کردن نگاش کردن، گفته تبریک میگن پسر سنت شده دنیا اومده. ولی تنشا هنوز بود، تنشا بود و فشار مالی هم زیاد شده بود و بیکاری. انقدر تنش زیاد شده بود که دیگه رو پسرم هم تاثیر گذاشته بود. علت تنش‌ها چی بود؟ بیشتر و بیشتر میگن ازدواج کردن، ازدواج تو فرهنگه. بیشتر من نمیتونستم خودم رو وقف بدم، یعنی او حالت شر و شوری مجردی رو داشتم. آها. پس علت تنش‌ها رو در
شر و شور خودتون آره. میدونید، نه در همسرتون؟ نه، مشکل در شما بود. مشکل خود من بودم. دعوام که میکردیم من شروع میکردم به چی شکوندن، پسرم وای میساد، کوچیک بود، وای میساد فقط نگاه میکرد، هیچم نه گریه میکرد نه هیچی، فقط نگاه میکرد. بعد من دیگه کلا دیگه ناامید شده بودم و خانومم هم با قهر بود و روزی که واقعا آرزوی مرگ کردم. یه کلم یا آخری طوری شده بود که از خدا آرزوی مرگ میکردم، یعنی کلا همش تو فکر مرگ بودم. آرزوی مرگ کردم. فقط قبلش گفتم که رفتم داخل شهر، بابام یه خروس قربونی کرده بود، رفته بودم واسش خریده بودم، 20 تومن به او بدهکار بودم، رفتم پول او آقا رو دادم، 2-3 جا دیگه هم بدهکاری داشتم، رفتم اونا رو هم دادم. 2 روز قبل از جریان تلخ 2-3 روز قبل یه ماشین من خریده بودم، یه مقدار پول به ایشون دادم، گفتم برو یه خروس بگیر که خونریزی کنی. یا 200 تومن یا 300 تومن از پول خروس کم میاره. به یارو میگه میارمشون، میگه برو. قبل از اینکه قبل از 2 روز تلخ اول میره پول خروس رو میده. خانم و بچه‌م رفتن تو اتاق خوابیدن، منم تو پذیرایی خوابیده بودم. دیگه گذشت که یه درد شدید قفس سینه احساس کردم، یه درد از زیر سینه‌ام احساس کردم، درد خیلی شدید. یهو احساس کردم که دیگه بی‌بس شدم، دردی دیگه ندارم و هر چی که فکر می‌کردم اونجا بودم. یه دفعه دیدم که تو اتاقم و این آرزوی مرگ که آرزو کردین یعنی خواستین؟ خیلی جدی بود مثلا؟ بله. خیلی جدی مرگ خواستین از خدا؟ بله. همینجور که نشسته بودم زندگی رو دوباره مرور میکردم، میگفتم من بدبخت‌ترین آدم به دنیا ام. گفتم خدایا به حق حضرت محمد من از این دنیا بردار، خدایا به حق حضرت علی من از این دنیا بردار، گفتم خدایا به حق حضرت زهرا من از این دنیا بردار، خسته شدم بس. همینجور گفتم امام حسن، امام حسین، تا گفتم خدایا به حق امام زمان من از این دنیا بردار، از این دیوار روبرو، دیوار اینجا یه بخی همون شمایل قد بلند قدش تا سقف، چشما دروش وارد شد اینجا بالا سر. قیافه به شدت وحشتناک، عصبی بود، خیلی عصبی بود، چشمای گنده کاسه خون، صورت قرمز سرخ، نمیشه بگو انسانی، نمیگفت انسان نیست، یک شمایلی بود، شمایل ولی خیلی عصبانی بود. حالا دیگه مثلا از این گوشاش مثلا دود بلند میشه، از بینیاش دود بلند میشه از شدت عصبانی. دود؟ آره این حالت دود مانند عصبانی، دود بلند بشه و خیلی هم ناراحت عصبانی بود. خیلی وحشتناک بود، خیلی وحشتناک، واقعا وحشتناک بود. وارد که شد بدون مقدمه خم شد، 2 تا شست پا میگرفت کشید، 2 شست پا میگرفت کشید، تا شروع کرد به کشیدن منم همونجا چشمامو بست، همینجور که گرفت کشید من دیگه، من اون لحظه من فکر نمی‌کردم این اسرائیل اومده جون منو بگیره، هیچ فکر نمی‌کردم دیگه، فقط فکر می‌کردم خودم یه شاید جنه. بعد درد قفس سینم یه دفعه دیدم که داخل اتاقم پیش زن و بچه‌م که یه پتو صورتی انداخته بود سر پسرم. چی شد؟ متوجه نشدم. یهو متوجه شدید که پیش زن و بچه هستین؟ بله. من تو پذیرایی بودم، خانومم تو اتاق خواب بود. خب بعد درد شدید در قفسه سینه‌ام بود و بعد دیدی تو اتاق کناری هستین. آره. پس از بدنتون فاصله گرفتین؟ تا اون موقع نمیدونستم. بعد رفتم تو اتاق که دیدم که یه پتو صورتی انداخته بود رو مسیحا و مسیحا هم شب ادراری کرده بود که من دقیقا یادمه. یه پتویی هم هست که من ازش استفاده میکردم و خیلی روش حساس بودم، حتی پتورم برداشته بودن که من نبینم خانومم، که من بهش گفتم. اون شبی که اتفاق افتاد من و پسرم تو اتاق بودیم، در از داخل قفل کرده بودم و با هم دیگه سر تخت خواب بودیم. بعد پسرم شب ادراری داشت، یه رخت خواب مخصوص به خودش رو داشت، ولی من چون داخل اتاق بودم درم قفل بود دیگه نیاوردم رخت خوابشو و یه پتو صورتی که قبلا رضا ازش استفاده میکرد انداختم رو خودمون و خوابیدیم. اون پتو رو اصلا استفاده نمی‌کنم، خیلی رضا حساسه رو وسایلش و چیزاش.
بعد فرداش که همین اتفاق افتاد، من پتو رو قایم کردم که فردا سریع مثلا بشورمش و اینا معلوم نباشه. گفت من شما رو دیدم، پتو صورتی رو مسیح بود، شب ادراری کرده بود. گفتم تو از کجا دیدی ما رو؟ گفت دیدمتون. گفتم در قفل بود، چطوری تو ما رو دیدی؟ چطوری اومدی داخل اتاق؟ گفت من شما رو دیدم، اون پتو میدونم که کثیف شده بوده. یادمه بعد سر کوچه بودم، یه آقای سر کوچه‌مون زندگی میکرد که من دقیقاً طبقه بالا هم بود. یادمه یه رفتار خارج از عرف داشت انجام میداد که من دقیقاً انگار پیشش نشسته بودم، داشتم همه چیزو میدیدم. یعنی چی رفتار خارج از عرف؟ داشت مواد مخدر استفاده میکرد. بله. بعد که من انقدر بهش نزدیک بودم که حتی چربی رو صورتش هم حس میکردم. پیازه ریش صورتش رو میدیدم، یعنی تا یه حالت بهش نزدیک بودم، انقدر که بهش نزدیک بودم. توی اون شب تاریک؟ آره. برای درک چربی روی پوست صورت چقدر باید فاصله نزدیک باشه؟ خیلی، یعنی نیم میلیمتر، نیم میلیمتر. آره. تو این فاصله از صورت؟ تو این فاصله، آره. هنوزم نمیدونستم که چه اتفاقی افتاده. تعجب نمی کردید من اینجا چی کار میکنم؟ اینجا اصلا ندونستم تا جسم خودم رو دیدم تو بیمارستان. چیزهایی که شما دیدین، اول اتاق کناری، همسر و فرزند، اون پتو و اتفاقی که برای بچه افتاده بود، بعد بیرون توی محلی یک همسایه سر کوچه به پوست صورت او حتی نزدیک شدید و چربی صورتش رو دیدید. بله. این دو تا دیگه بلافاصله بیمارستان که خواهر و مامانم داشتن گریه میکردن، بابام داشت داد میزد، میگفت پسرم از دست رفته، به دادش برسید. من و خواهرش خیلی گریه کردیم، خواهرش خیلی بوسش کرد اونجا. من هم گریه میکردم هم بهش قرقر میکردم به رضا که خیلی ناراحت بودم. من خیلی عصبانی گفتم خب این سریعتر، چرا پسرم اینجوری، چرا؟ خب دیگه داشتیم تواردات میکردیم، عجله میکردیم که هرچی سریعتر اینه بالاخره از اون حالت خارج کنن، از اون حالتی که حالت کما بود. یعنی شاید پرستارا 90% دیگه ناامید شده بودن. شما توی بیمارستان از کجا میدیدین؟ قشنگ کنار تختم داشتم به همه نگاه میکردم، یعنی کنار جسم خودم وایستاده بودم. کنار تخت؟ بله. بعد من مطمئن بشم شما نیم میلیمتری پوست صورت یک همسایه بودید، چربی های صورت او رو میدیدید، ناگهان توی بیمارستان هستید. بله. و دارید از کنار تخت بدن خودتون رو میبینید. بله. متوجه بودید بدن خودتونه؟ این جسم میدونستم جسم خودمه، ولی هیچ گونه ترس و استرسی نداشتم، یعنی اصلا ترسی نداشتم که مثلا چرا اصلا این جسم بیمارستانه. بعد یکی از پرستارا در مورد احتمال مرگ من حرف زد که دامادمون عصبانی شد و باهاش درگیر شد. داماد خودم گفت که خودت بمیری، به پرستار همچین جمله گفت که خودت بمیری. همین این جریانی که پیش اومده بود این برای ما تعریف کرد. بعدی که خوب شد به ما گفت که آره اینجوری بوده. تو جوابش ندادی، مثلا گفته که خودت بمیری. مادرش یه جور کنجکاو شده بود، به من گفت که رضا چجوری فهمید که پرستار گفت تو براش گفتی؟ گفتم نه. گفت میثم براش گفتم میثم اصلا اینجا نیست. گفت پایی چجوری فهمید که با پرستار دعواتون شد؟ گفتم نمیتونم. دیگه همون لحظه به هر چیز فکر میکردم همونجا بودم، نه که دیگه ببینم. بر فرض مثال اگه بخوام مثال واضحی بزنم، اگه یه نفر بیفته تو آب، شما اون درکو دارید، حتی ریگایی که زیر آب میخوره به پاتون، حتی سر دیگه، یعنی اون درکو از محیط دارید. مادر خانوممو دیدم که رفته بود یه جایی داشت واسش دعا مینوشت که دعای رزق و روزی بود. اونم داشت بهش واسش مینوشت که آره دعا رو چیز کن، ان شاءالله رزق و روزی زیاد میشه. اینم خودش فقط میدونست که بعدا من به خانومم گفتم، خانومم بهش گفته بود که آره همچین چیز بوده. بعد رضا بعد او جریان برام تعریف کرد که مامانت فلان روز فلان ساعت با فلان پوشش رفته خونه فلان آدم، حتی طرز نشستن مامانمو، حتی روسری سرشو
رنگشو به هم گفت که رفته اونجا یه دعای برگه بهش داده، یه دعا داخلش نوشته بوده دعا رزق و روزی بوده، واسه بابات گرفته بوده. بعد من زدم زیرش، گفتم که نه همچی اتفاقی نیفتاده، ولی یادم اومد که مامانم همچی حرفی به هم زده. بعد تا که رفتم چند روزی گذشت رفتم خونه مامانم، اینا ازش پرسیدم گفتم همچین کاری کردی؟ گفت آره رفتم. دعا رزق و روزی دیگه واقعا حرفی واسه گفتن نداشتم. گفتم کجا بود؟ مثلا شخص کی بود؟ فامیلیش چی بود؟ لباس چی پوشیده بودی؟ همه رو به هم گفت، همشون راست بود. اصلا قابل وصف نبود. متعجب که رضا چطوری چیزا رو دیده. مادرم رو دیدم که دوید سمت کمد، بهش گفته بودن که رضا بیمارستانه، دوید سمت کمد، شال مشکیش رو برداشت. توی خونه؟ بله. با جزئیات و دقت بفرمایید. شما توی بیمارستان هستید، اونجا رو هم میبینید؟ درست. همزمان یا اینکه نه بیمارستان تموم میشه میرید نه اونجا؟ همزمان، یعنی درک کامل از چند تا محیط دارید. خب درک از چند تا محیط همزمان. درست. پس بیمارستان دارم میبینم، درست. دامادمون دعوا میکنه، همزمان مادر همسرم رو میبینم، همزمان مادر خودم رو میبینم. یعنی تا اینجا شما در 3 مکان همزمان هستید. درسته. خب مادر چیکار میکردن؟ داشت گریه میکرد، مامانم و حاجیم خیلی داشتن گریه میکردن. بعد اون لحظه رو دیدم که بهش گفتن که رضا حالش بد شده، بردنش بیمارستان. دوی تو اتاق رفته بود شال مشکی برداشته بود. مثلا میگفت مامان وقتی تو شتاب زده رفتی که روسری برداری، چون من اصلا شال میپوشم، من همیشه روسری میپوشم، مامان شالو که برداشتی من فهمیدم تو شال برداشتی، تو شتاب زده رفتی سمت کمد شال برداشتی به جای روسری. آخه رضا موقع اصلا منو نمیدید، رضا بیمارستان بود تو حالت کما. من اصلا او جریانو مثلا وقتی رضا گفت دیدم راست میگه، من خیلی شتاب زده رفتم چون روسری جلو دستانه بود، یه شال مشکی سرم کردم. بعد جالب بود که هر چیزی رو میخواستم از گذشته میدیدم، بعد در عین حال هر چیزی هم میخواستم از زمان حال میتونستم ببینم. یعنی به هر چی فکر میکردم اونجا بودم همزمان، به هر چی. یعنی شاید در 100 ثانیه چند تا رشته های زندگی خودم رو میتونستم ببینم با درک کردن، نه فقط دیدن. مادرم رو دیدم، اون موقع رو میدیدم که اذیتش میکردم، چقدر لحاظ روحی ناراحتش کردم. رضا قبل از او اخلاق تندی داشت، یعنی حتی سر غذا ما دعوا داشتیم. غذا باید باب میلش بود، اگه نبود دعوا داشتیم، حتی غذا رو پرت میکرد. بعد من که می اومدم مثلا سلام نمی کردم، حالت بغض کردنش رو احساس می کردم، حالتی که مثلا زیاد محل بهشون نمیذاشتم و اینا واسه شون سنگین بود و احساس می کردم و یه حالت شرمندگی شدید تو من ایجاد می شد. بعد از این که این صحنه رو دیدم وارد تاریکی شدم. ورود به تاریکی به صورتی بود که به سمت بالا می رفتیم. و از یک محیطی سر در آوردیم. اونجا دیگه حس کردم که تنها نیستم. حالا من خودم به شخصه یه اسم واسش گذاشتم، یکی رو کنارم احساس میکردم، همش میگم راهنما. هر سوالی داشتم ازش میپرسیدم، ولی نه اینطوری حالت، چطور واسهتون بگم، حالت ندا. یعنی دیدید بعضی وقتا خودتون یه سوال میکنی خودت هم جواب میدی، یه همچین حالت. بر فرض مثال میپرسیدم این صندلی چیه اونجا، مثلا نشو میگم، بعد دوباره خودم یه ندای تو خودم جواب خودم رو میداد که این صندلی مثلا میفهمیدم از چوب ساخته شده، چوبش رفته کجا اومده. یعنی درونی بود.
آره. چیزی که ایشون به شما میگفت بله درون احساس میشه. آره درون احساسش میکردم. بعد بردم به یه مکان خیلی پر انرژی که 5-6 تا پرنده بودن با دمای بلند. ایشون شما رو برد؟ بله. چه جوری شما رو به اونجا برد؟ یعنی چی؟ وقتی رفتیم بالا توی محیط سر در آوردیم. ایشون تو بالا رفتن همراه شما بود؟ نه دیگه وقتی رفتم بالا دیگه اونجا که وایسادم راهنما رو رسیدین به ایشون؟ آره راهنما رو کنارم احساس کردم. چه شکلی بود؟ چه جوری بود؟ شکلی داشت؟ شکلی نداشت. اصلا حسش نمی‌کردم ولی من بهش میگم راهنما، یعنی هر سوالی که داشتم ازش میپرسیدم اونم حالا حالت ندامانه جوابمو میداد. پس موجودی که شکل نداشت، درست، تصویری نداشت اما حضور داشت. راهنمایی میکرد، گفتگو میکرد بدون صدا، بدون صوت. بله با ندا. بله. بعد 5-6 تا پرنده نشونم داد، گفتش که نگاه اینا کن، دمای بلندی هم داشتن، نشسته بودن، بعد میپریدن هوا، حالت نور گرد میشدن، میچرخیدن دور هم، دوباره میشستن و حالت پرنده میشدن. بعد من این حسو داشتم که هر کدوم از اونا فضا ذهنی خودشونو داشتن. مثلا تو خوشحالی خودشون، حالا یه نفر میبینی بر فرض مثال تو شهر بازی، یه نفر تو پارک، یعنی با فضای ذهنی خودشون. بعد یکی از پرنده ها رو نشونم داد، گفتش مسیحا رو نگاه کن. یه نور نشونم داد که حالت یه پرنده بود که دم دراز داشت، شاید مثلا یه 4-5 تا مثل حالت پر دراز بود ولی نور بود، نور پرنده بود. بعد میپرید با حالت بازی، میپرید بالا با چند تا نور دیگه بازی میکردن، بعد گرد میشدن، دوباره همه میشستن سر جاشون، دوباره یهو میپریدن پایین، مثل حالت بازی مانن. رنگشون حالت طلایی پر نور بود. گفتش که پسرته. گفتم این پرنده ها چی هم؟ گفت والا این بچه کوچیکای نوزاده و اینایی که فوت میشن اینجا توی باغ سبز برای خودشون بازی میکنن و تبدیل به هر چی که دلشون هم بخواد میشن. الان پرنده شدن دارن با هم دیگه بازی میکنن. یکی از اون پرنده ها فرزند شما بود؟ مسیحای 3 ساله. تشخیص نمیدادین، احساس نمیکردین که اون فرزندتونه؟ درسته. وقتی بهم گفت نه اصلا تشخیص نمیدادم ولی نشونم داد، گفت او مسیحاست. خب وقتی گفت باور کردین؟ بله اصلا یه طور حالت اعتقاد، یعنی هر چی که بهت میگه با اعتقاد انجام میدی. هر چی اون میگفت شما کاملا باور داشت؟ اصلا باور که نه، با تمام وجود انجام میدادم. عین حقیقت بود. آره. گفته های ندای این راهنما عین حقیقت بود. بعد گوی ببین چقدر شاده شما اینو کورش کردید. کوره به زبون محلی ما یعنی سرخورده. دیدی وقتی با زن تنش دارید، دعوا دارید، اینو کوره میکنید، یعنی به زبون خودمون میگیم کوره، یعنی حالشو میگیرید، ناراحتش میکنید. یه صحنه از مسیحا هم داده بود با خانومم، یه شب دعوام شد، اعصابم خورد شد، بهش گفتم برید بشینید تو حیاط، من اعصابم خورده، تو خونه وای نسید. بعد نشسته بودن رو پله، خانومم داشت گریه میکرد، بعد مسیحا هم تازه زبون باز کرده بود، میگفت مامان دلم مثل خیارشوره، یعنی میخواست بگه استرس دارم. از خانومم بپرسید، من پرسیدم، میگه آره همچین چیزی بوده. مامان دلم مثل خیارشوره. یه حالت شرمندگی شدید من داشتم، نه مثلا شرمندگی مثل الان که خجالت بکشی، یعنی خیلی بالاتر از چیزایی که شما حس میکنید و میبینید. من اونو که دیدم اصلا عذاب وجدان شدید، شرمندگی شدید داشتم. گفت ببین اینجا چه شاده. موسک بازی بکنی مامان. کارتت چونه رود نون قشنگت. یه همون پسرتی که اینطوری میگفت. من که دیگه اون صحنه رو دیدم کلا سرخورده شدم. سرخوردگی مسیحا منتقل شد به شما؟ بله خیلی بد. همون درسته؟ خیلی بد. عین همون سرخوردگی منتقل یعنی شد. حسش میکردم. و خیلی بیشتر از اون چیزی که خودش حس میکرد و شرمندگی. این سرخوردگی با شما همچنان بود یا یک جای قطع شد؟ اون بود.
یک سره تا پایان تجربه. تا پایان تجربه. مسیحا پسر خیلی شادی بود، خیلی همه بهش میگفتن خنده روه، ولی متاسفانه با دعواهایی که ما کردیم کم کم سرخورده شد. یعنی وقتی من سر کار می اومدم خونه، میرفتم سر مبل میشستم اخ میکردم، میرفت گریه میکرد و از در میرفت بالا به بابا میگو بابا احمد دوباره بابا اومد، ما میخواد چه کار کنیم. بعد میرفت تو اتاق به خانومم میگفتش که مامان چرا بابا با ما اینطوری میکنه، چرا انقدر داره ما رو اذیت میکنه. خودم هم ناراحت بودم از اون وضعیت، ولی خب یه چرخه بسته شده بود. بله. از ناراحتی خودم ناراحت میشدم، از این ناراحتی ناراحتشون میکردم. آره. دوباره از این ناراحت کردن ناراحت میشدم. یه مدتی که کلن مسیحا دیگه او پسر سابق نبود. یعنی خانومم یه شب رفته بودن مهمونی خونه داداشش، گفتم من نمیرفتم باشون، گفتم مسیحا آماده شو که بریم خونه. گفت رفته نشسته یه جا زانوهاشو بغل کرده، گفتم من دوست ندارم بیام خونه. من با خانومم قهر بودم، فکر میکنم 1-2 ماه بود که اصلا با هم حرف نمیزدیم. SMS داد بیا به خاطر مسیحا با هم آشتی کنیم، ولی دوباره من هنوز آشتی نکردم. گذشت همین منوال تا رسیدیم به اون تجربه ها. دیگه شروع کردیم، بهش گفتم پهلا کجام؟ گفت تو الان باید بلند بشی. گفتم خب من نمیتونم پرواز کنم. گفت من باید میگم بلند شو. گفتم نمیتونم. میتونم. مثل حالت بلند شدن از رو زمین چطوریه اراده خود انسان. همون لحظه دیدم که دارم از زمین بلند میشم. پر و اینا بال و اینا نداشتم، به حالت معلق فکر میکردم که دارم میرم بالا، ولی خود جسمی از خودم نمیدیدم. یعنی مثلا به سمت پایین که نگاه میکردم پایی از خودم نمیدیدم، هیچی، فقط چیزایی که او واسم میگفت اونا رو میدیدم، جسمی از خودم نبود. حالت دید داشتم رو بقیه چیزا. به حرکت در اومدیم ولی تعدادمون زیاد میشد. یعنی حالا شخص بودن نبودن، نورای بسیار قشنگی بهمون اضافه میشد. یعنی کیا؟ نورا اضافه میشدن مثل خودمون، شخص بودن. مگه شما نور بودین؟ نور بودیم ولی نور ما به قشنگی اونا نبود. یعنی اونا رو بعضی میبودن انقدر نورشون قشنگ بود و پر نور بود دوست داشتی فقط نگاهشون کنی. شما به عنوان یک نفر کم نور بودین؟ کم نور بودم. افرادی به شما اضافه شدن؟ بله. از کجا؟ ما که حرکت میکردیم اضافه میشدن، ولی حالت مثل کوچ پرنده ها وای میستادن. اونایی که نورشون بیشتر بود جلو میرفتن، اونایی که نورشون کمتر بود عقب وای میستادن. یعنی حالتی مثل ستاره دنباله دار تقریبا. یعنی هرچی پر نورتر بودن تعدادشون هم کمتر بود. بله. انگارم راهو بیشتر بلد بودن. کم نورها بیشتر بودن. آره داشتیم به سمت یه نور بزرگی خیلی زیبا حرکت میکردیم. انگار اونا راهو بلد بودن و مثل آهن رو با کشیده میشدن اونا جلو میرفتن. جایگاه من فکر میکنم آخرای همون پیکان بود. اونجا میشد نور طرف فهمید که طرف دیگه 100% خیلی خوب بوده. اونایی که نورشو کمتر بود و دیگه مسلماً میکشیده تاریکی و به شرمندگی خودشونو. و خیلی هم خوشحالتر بودن. اونایی که نورشون زیبا بود خیلی خوشحالتر بودن. اینا انسان بودن ولی خب شکل انسان نبودن، نور بودن همه. سنگای بیضی شکل میدیدیم معلق که اگه بخوام معادل زمینیشو بگم تقریبا نمیشه بگی، مثل سنگ نمک که نورای آبی بنفش داخلشون میچرخید. خیلی قشنگ بودن. اینا واژه‌های رنگایی که میشه معادلش پیدا کرد. بر حسب من بهش میگم بر حسب علاقه شخصی شما نگاه اونا میکردی، نگاه اون نورا میکردی، اون نورا بر حسب اون علاقه‌ای که شما داشتی تغییر میکرد. یعنی طرف میگه من میخوام ببینم شما چی دوست داری من همون میشم. دقیقاً نورام همون بودن. این سنگا چی بودن؟
حالت بیضی شکل داشتن، معلق بودن. معلق. بله. بعضیا خیلی بزرگ بودن، معلق هم بودن، حالت بیضی شکل داشتن، حالت صخره مانند دراز اینطوری داشتن. شما از بین اینا رد می‌شدید؟ بعد نگاه می‌کردیم، گفت عشق می‌کردیم، گفتیم چقدر قشنگن اینا، یعنی محوشون می‌شدیم، واقعا انقدر زیبا بودن. مثلا چند تا؟ حدود بر فرض مثال شما فکر کن از شهر رد میشی چند تا آپارتمان به چشمتون خوره؟ آپارتمان. بله، یعنی اونطوری بود. انگار توی یه شهری از این آره سنگ‌های خوش رنگ نمکی خیلی معلق، یعنی واقعا محو اونا میشدی از زیبایی. شما انسان‌هایی بودید که به سمت صورت نور کوچه پرستوها بله. از بین اینا حرکت می‌کردید. بله. بعد به سمت این نور بزرگ حرکت می‌کردیم، به سمت یک نور بزرگ. بله، نور بزرگ قشنگ. شما به اون طرف کشیده شدید؟ بله، کشیده می‌شدیم. بعد توی پلک به هم زدن تجربه هامون با هم تبادل می‌شد، یعنی تجربه هایی که داشتیم کلا تبادل می‌شد، همه با هم، نه اینکه مثلا یکی با یکی. بر فرض مثال یه نفر مثلا با 100 نفر تجربهش تبادل می‌شد. بیشتر نورا از هم یاد می‌گرفتن. حالا هر تجربه‌ای که بوده شاید تو صدام ثانیه منتقل می‌شد. به نظر من مثلا نورا به اون کمالی که می‌خواستن می‌رسیدن. این تجربه ها تبادل می‌شد یعنی چی؟ یعنی تجربه‌هایی که از زندگی داشتیم، خوب، بد، درک‌هایی که داشتیم، نه فقط دیدن. یعنی سرگذشت همدیگه رو درک می‌کرده. درک می‌کردیم، نه که ببینیم. یک مردی سمت راستم در حرکت بود، حدوداً میان سال. من نگاهش نمی‌کردم، فقط درکش می‌کردم. درک حضورش رو داشتین؟ بله، کاملاً می‌دونستم که این در اثر آتش سوزی فوت کرده، این شخص، این آقا، و هیچ دردی نداره. بعد من گفتم چه جالب، مثلا بابجی که اصلا نگاهش نمی‌کردم، یا دختر بچه‌ای اونورتر از اون آقا بودن، تقریبا 4-5 ساله، اون در اثر تصادف فوت کرده بود. از زندگی‌های اینا چیزی خاطرتون هست؟ بله. مثلا بفرمایید. یه آقایی بود که بنا بود، پسر سومش معتاد بود، خانومش رو کتک میزد و به پدرش میگفت که تو باید واسه ما کار کنی. هرچی هم کار میکرد میداد به میداد مواد، چیزا خونه رو میفروخت و من واقعا حس پدره رو درک میکردم. یکی دیگر رو دیدم که اونم غریق نجات بود تو صخر. بعد میگفت که من تمام زندگی سعی کردم خوب باشم، ولی خب متاسفانه انگار خودکشی کرده بود و خیلی هم جاش بد بود. جاش بد بود؟ بله. چه جور جایی بود؟ یعنی بدترین شکلی که میتونید، بدترین تاریکی که میتونید حس کنید. بدترین تاریکی که میشه حس کرد. بله. به سمت نور رفتیم. یه نور خیلی قشنگی با یه راهنما کنارش وایساده بود. چه جور نوری؟ خیلی قشنگ، خیلی قشنگ، نه نور بزرگه، یه هیبت نورانی قشنگ وایساده بود که من دوست داشتم اول برم سمت او هیبت. بعد تو راه گلایی میدیدیم که حالت آهنگ مانند پخش میکردن، آهنگی که بتونن دلتو به دست بیارن، اون چیزی که دوست داری. گل؟ بله. تغییر رنگ میدادن، دست میزدی مثلا به او گلا، رنگشون عوض میشد. او صوت که نمیشه گفت، او چیزی که دوست داشتی بشنوی عوض میشد. یعنی یه حالت تغذیه میشد واسه او روح. من واسه خانومم که میگم اونطوری که میخواستن دل منو به دست بیارن اونطوری بوده، یعنی اونطوری که خودم دلم میخواسته. گل آهنگ برپا میکرد؟ بله. طبق دل شما؟ آره. تغییر رنگ میداد. تغییر رنگ هم میداد؟ تغییر رنگ میدادن. بو داشتین گلا دیگه؟ نه؟ بو من احساس نکردم. احساس نکرد؟ نه. من تغییر رنگشونو. گل آهنگین رنگین؟ بله، رنگین، خیلی زیبا بودن. شکل این گلا چه شکلی بود؟ مثل کدومی که از گلای ما بود؟ گل رز و برگشو خیلی بیشتر کنید، بزرگتر کنید، ولی خیلی زیباتر تشبیهشو بخوا بگید. ولی مثلا برفرض مثال اگه گلا زمینی 40 برگن، اون گل 3000 برگ، ولی خب با رنگ‌های مختلف، اونطوری که دلت میخواد، ولی با آهنگ.
به سمت نوره داشتیم میرفتیم، نور بزرگی که یه هیبت نورانی من دیدم. بر راهنمام پرسیدم که این کیه؟ جوابی بهم نداد. کشیده شدم به سمت هیبت. گفت ما همیشه از اون چیزی که فکر کنی بیشتر به فکر شما بودیم. صحنه محل خدمتمون نشونم داد. گفت تو به ما گفتی که ما دروغی، ما وجود نداریم، ولی ما به فکرت بودیم. واسه غذا فرستادیم. همون غذایی که سر تپه فرستادن. بله. من تا موقعم نفهمیده بودم که این هیبت نورانی چیه، کیه. و اون صحنه رو من چند بار نشونم داد. گفتن که ما حواسمون به همه هست. حتی اونایی هم که ما رو انکار میکنن و به ما اعتنایی ندارن، حواسمون هم به اونا هست. حتی حس میکردم که چطور به دل او خانوم انداخته که سرباز سر تپه گرسنه نشه. این هیبت نورانی به دل اون خانم انداخته که یه سرباز سر تپه گرسنه نشه. من خیلی نونخامه‌ای دوست دارم. دقیقاً یه جعبه واسم نونخامه‌ای سال 91 بود، شهرستان زرین‌رود. یه جعبه نونخامه‌ای. میدونست که جعبه نونخامه‌ای هم دوست داره. یه جعبه بزرگ واسم میدونست. آره. بعد و همینو به دل اون خانم انداخته. بله. مثل همین گله که رنگ و آهنگش به دل شما بود. درسته. به قول لورا رنگ و رنگش به دل شما بود. به میل شما که نونخامه‌ای دوست داشتین؟ نونخامه‌ای یه جعبه واسم اومد، برنج و خورش سبزی واسم اومد و سالاد و نوشابه واسم فرستاده بودن. همون هیبت. بعد اون هیبت میگفت ما میدونیم که چی شما ما رو قبول نداری؟ گفت شما ما رو قبول ندارید، ولی خب ما همیشه به یادتون هستیم، همیشه کمکتون میکنیم. دقیقا همون لحظه که گفت من دیگه شرمنده شدم. شما اون روز کیو قبول نداشتی؟ من کلا میگفتم اینا که عزاداری میکنن اصلا واسه چی عزاداری میکنن؟ واسه کی؟ و آهنگ رادیو رو بلند کرده بودین به میل دلتون؟ آهنگ خودم پخش کردم، با فلش گذاشته بودم، زیادم کردم. آره رادیو نبود، زیاد کردم. آهنگی که به دل خودتون بود. آره. که اصلا نشنوید. یه آهنگا امروزی هم بود، خودم هم باش بلند میخوندم. اینا خودشونو سر کار بود که صدای عزاداری رو نشنوم. ولی اونا حتی بر شما غذا فرستادن. بله. انقدر اونجا زیبا بود که من دوست نداشتم برگردم اصلا. یعنی یه حسی مالکیت داشتم، مثل خونه مادر بزرگ، پدر بزرگ که میرید احساس مالکیت میکنید اونجا، راحتید. یه حس مالکیت قشنگ داشتم اونجا. صحنه رو که نشونم داد گفتم من میخوام اینجا بمونم، دوست ندارم برگردم. دیدم تو موقعت نیست. تو چی؟ موقعت نیست. همینو که گفت یه دفعه احساس کردم که یه چیزی خورده به تخت سینم، یه ضربه، که داخل بیمارستان دوباره به هوش اومدم. به هوش که اومدم بعدها فهمیدم که ای بابا هیبت کی بوده، چی بوده. خب نتیجه تحول، بچه آدم اون چیزی که دلت میخواد نمیشه، اون چیزی که هستی میشه. پس بهتر سعی کنیم الگوی خوبی باشیم. مسیحای خندان شد مسیحای ساکت سرخورده دلم نمیخواد بیام خونه. آره. خب کاری کردید بعدم براش، الان مسیحا دوباره برگشته به شور و نشاط. آره. خیلی الان خوشحاله، خیلی. چرا؟ چون دیگه من اصلا دعوا نکردیم، اصلا من با مسیح دعوا نکردم، با خانومم که اصلا. یعنی من الان پشیمونم، همیشه به خانومم میگم که عذاب وجدان دارم. خانومم میگه دیگه تو از الان شروع کن، از امروز شروع کن، نمیخواد عذاب وجدان داشته باشه، امروز شروع کن.
هیچ وقت صحنه که عمسی دیدم میگم مامان دلم مثل خیار شوره، از وجدانش هیچ وقت بلا نمیکنم. ولی خود سعی کردم خوب باشم. همسر محترم جناب گودرزی، سرکار خانم پیله‌ور، خیلی خوش آمدید. ممنون. خانم پیله‌ور بفرمایید که پدر مسیحا جان قبل از تجربه چگونه بود؟ بعد از تجربه چطور شد؟ آقا رضا قبل از این تجربه خیلی پرخاشگر بودن، چه با ما، چه با پدر مادرشون، چه با تو محیط کار. ولی بعد از این تجربه خیلی آروم شدن، خیلی متحول شدن. حتی واسه خوشحالی مسیح همه کاری میکنه که فقط مسیح خوشحال باشه، بخنده. شادی مسیح خیلی مهم شده؟ بله. مسیح هم اینطور شده؟ مسیح خیلی بهش وابسته شده، خیلی به پدرش وابسته شده، خیلی زیاد. گل از گلش شکفته انشالله؟ خیلی. خدا رو شکر، الحمدلله. تو ماه محرم روز تاسوعا عاشورا نذر حضرت رقیه کرده واسه شادی مسیح. نذر حضرت رقیه واسه شادی مسیح. خب مداد رنگی و لوازم طهر میگیره، تو خیابون با همدیگه راه میرن و بین بچه ها پخش میکنه. حضرت رقیه، مسیح، بچه های خیابون. بله. رفتارشون با خود شما چطور شد؟ خیلی عوض شده، خیلی زیاد. زمین تا آسمان. قبلا راضی بودید ازشون؟ واقعیت؟ نه. الان راضی هستی؟ خیلی. بعد از تجربه الان با پدرشون چطور هستن؟ خیلی رابطش خیلی خوب شده با پدر مادرش. همیشه تو خلوت خودمون میگه که خیلی اشتباه کردم، رفتارا رو انجام میدادم. پدرم پدر زحمت کشیه، با زحمت ما رو بزرگ کرده، قدرش رو میدونم، بهش افتخار میکنم. الان اینطوره؟ بله. خیلی خیلی سعی میکنم که دل پدر مادرم رو به دست بیارم، احترام بزرگتر داشته باشم. از نظر اخلاقی خیلی خوب شد، بیشتر از دور قبلش احترام پدر و مادرشی گرفت، خیلی سربراه شد. یه موجود خیلی بد اخلاق بود، خیلی بد اخلاق، ولی شکر خدا بعد از اون جریان حالا نمیدونم چطور شد، تغییر کرد، خیلی تغییر کرد. از سر کار که میام خودم خیلی خستم، ولی خب نه که هر روز باشه، شاید بعضی از روزا دست خانومم ببوسم. خسته که هستم حتما باید با بچم بازی کنم. یعنی تا جایی که سعی کردم الان توی محل کارم، یعنی قبل این ماجرا اگه میرفتی میپرسیدی میگفتن آدم شر و شوریه، ولی الان خیلی سعی کردم خوب باشم، بهتر رفتار کنم. خیلی خیلی بعد زندگی متولد شدن، بعد بیمارستانم، من میگم متولد شدن، خیلی سعی کردم حق و ناس رو رعایت کنم. یعنی خیلی مقیدم رو حق و ناس. الان راجع به این که کسی آرزوی مرگ کنه نظرتون چیه؟ هیچی، فقط به نظر من کسانی که خودکشی میکنن بدترین جایگاه دارن. جایگاه کسانی که خودکشی میکنن بدترین جایگاه اونور. کسانی که خودکشی کردن و مردن که دیگه هیچی، همه دنیاشون رو دست دادن، هم دیگه بالکل تا آخرتشون رو دست دادن. بدترین جایگاه. یعنی دیدینش شما؟ بله. اون فردی که خودکشی کرده بود رو میشناسین؟ بله. بعد از این جریان یا الان اطلاعی دارید که حالا واقعا اون فرد خودکشی کرده بود یا نه؟ بالاخره بله. خودکشی کرده بود. خودکشی کرده. پس چیزی که اونجا دیدین صحیح بود؟ بله. مجازات خودکشی کننده قرار گرفتن در یک تاریکی بی انتها، بدترین تاریکی که می شود.
بسیار خوب. آقای گودرزی، بعضی ها فکر میکنن که تجربه گر از اونجا که برمیگرده دیگه هیچ لغزشی نداره، هیچ خطایی نداره و دیگه اشکال اشتباهی در کاراش نیست. اینطوره برای شما؟ اصلا مگه میشه تو بعد جسمانی باشی و آلوده نشی توی دنیا؟ یعنی به نظر من فقط باید سعی کنی بهتر باشی، خوب باشی. من معذرت خواهیم به شما بدهکارم. من 2 سال پیش قرار بود تو برنامه باشم ولی به 2 دلیل نخواستم که بیام. یکی که بعدش مسئولیتم خیلی بیشتر میشد، 2 گفتم یه حالت تقدسگرایی نشه بعد این برنامه. بله. یعنی از اینش فقط میترسیدم. گفتم که بعد این برنامه یه طوری نباشه که به عنوان یه آدم مقدس نگاه کنن. بله. به عنوان یه آدم طبیعی، یه آدمی دوست نداشتم طوری باشه که بعدها بعضیا خیلی انتظار بالاتر من داشته باشن و همون زندگی که بوده همون باشه. من همون آدم قبل از تجربه هستم. الان دیگه نه توانمندی خاصی دارم، نه غیبگوام، نه پیشگوام. درسته؟ اصلا. اگر مطلب دیگه ای هست که مایل بودید بگید و زمینه گفتگو پیش نیامد بفرمایید، ما میشم. حالا پدر مادرم میخوام با خانومم حلالم کنن. حلالتون کنن انشاءالله. و همه کسانی که آقای گودرزی تا پیش از این تجربه باهاشون مشاجره ای داشتن، احتمالاً به خاطر روحیاتی که داشتن پرخاشی مسئله بوده، فکر کنم که هر دوی ما موافقیم که ازشون بخوایم که حلالیت بدن. درسته؟ حلالیت بدید، انشالله خدا هم به همه شما کمک میکنه. جناب گودرزی خیلی خوش آمدید. منت به سر بنده گذاشتین، قدم رو چشمای ما و از اینکه سر این قرار حاضر شدید قدردانم. اجازه میخوام قرار دیگه ای تنظیم کنیم، قرار بذاریم با هم گفتار، رفتار و نیت ما، کارکردهای ما نسبت به خودمون و دیگران و مخلوقات طوری باشه که در زندگانی بعدی دوباره همدیگر رو ببینیم سر یک قرار عالی، انشالله در اون کوچه پرستوگونه جزو لااقل نورانی ترها باشیم، اون جلوترها باشیم و وقتی به حضور اون نور بزرگ زیبا میرسیم شرمندگی شرمساری نداشته باشیم و کسی رو کوره نکرده باشیم. بله 100%. شما هم تلاش بفرمایید سر این قرار زیبا با هم حاضر بشیم و انشالله که کسی از قرار جا نمونه. بی قراریم تا وقت قرار. خلقت را قدر بدانیم و در پایان سلام و نور مهربانی خداوند بر شما تابنده تر از همیشه. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو راه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی. نبودیم خلق و تو بودی، نبود خلق و تو باشی، نه به جنبی نه به گردی، نه به کاهی نه فضایی. همه عزی و جلالی،
همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در راه نیایی، نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در راه نیایی.